او را عذاب میکردن با این قیچی های آتشین بدن او را از بالا و پایین جلو و عقب قیچی میکردن. و رأیت امرأة یحرق وجهها و یداها و هی تأکل امعاها. و خانمی را دیدم در جهنم که چهرهش را آتش گرفته، دو دستش آتش گرفته و خود خانم در این حالی که چهره و دستاش آتش گرفته بود خودش بله این امعاش را و روده هاش را و اون درون شکمش هرچی هست اونا را بیرون می آورد و می خورد. و رأیت امرأة رأسها رأس خنزیر. و یک خانمی را دیدم در جهنم که سر او تبدیل شده به سر خوک و بدنها بدن الحمار و بدن او به بدن خر الاغ تبدیل شده. و علیها الف لون من العذاب. و بر او 1,000,000 عذاب مختلف، هزاران عذاب مختلف، 1,000,000 نوع عذاب بر او مسلط بود. و رأیت امرأة علی صورت الکلب. و یک خانمی را در جهنم دیدم که به صورت چی بود؟ به صورت سگ بود. و النار تدخل فی دبرها و تخرج من فیها. آتش به دهنش داخل میشد، آتش در مقعدش داخل میشد و از دهنش بیرون می آمد. والملائکه یضربون رأسها و بدنها بمقامع من نار. و ملائکه با درهای و گرزهای آتشین به سر او و به بدن او میزنند. فقالت فاطمه علیها السلام، حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها فرمودند حبیبی و قرة عینی اخبرنی ما کان عملهن و سیرتهن حتی وضع الله علیهن هذا العذاب. حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها از پدر بزرگوارشان پرسیدن حبیبی و قرة عینی، پدر من. حبیبی یعنی اون کسی که او را خیلی دوست دارد، بیبی دو عالم. و قرة عینی و نور دو چشمان من. به من خبر بدهید که عمل اون خانم ها چی بود و سیرت اونها چی بود که خداوند متعال این چنین عذابی را بر اونها بله مسلط فرموده. فقال یا ابنتی، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که دختر من اما المعلقه بشعرها فانها كانت لا تغطي شعرها من الرجال. دختر من اون خانمی که با موی سر خود آویزان بود، او کسی بود که سر خود را موی سر خود را از مردان پنهان نمیکرد، حجاب را مراعات نمیکرد و موی سر خود را پنهان نمیکرد. بعد میگن که بله حجاب در اسلام نیست. میگن اگر حجاب در اسلام نیست این چیه؟ این وعده عذاب برای خانومی که سر خود را پنهان نمیکنند، موی سر خود را پنهان نمیکنند، این چیه اگر این حجاب در اسلام نیست؟ و اما المعلقه بلسانها فانها كانت تؤذي زوجها. اما اون خانومی که با زبان خود آویزان شده بود، اینجا بود دوستان عزیز دیدید بله رأیت امرأة معلقة بلسانها والحمیم یصب فی حلقها. یک خانومی بود که با زبان خود آویزان شده بود و اون چرک جهنم و ادرار اهل جهنم، اون مایه خیلی با تعفن اون در حلق او میریختن. اون بله اون در حلق او میریختن. اون چیکاره بود؟ بله فانها كانت تؤذي زوجها. او کسی بود که شوهر خود را اذیت میکرد. و اما المعلقه بثديها فانها كانت تمتنع من فراش زوجها. اما اون خانومی که با سینه های خود آویزان بود چجوری بود؟ اینجا آمده بود بله و رأیت امرأة معلقة بثديها، بله با سینه های خود آویزان. او کسی بود که فانها كانت تمتنع من فراش زوجها. او کسی بود که شوهرش وقتی حاجتی داشت، حاجت مشروع در فراش او را قبول نمیکرد، حرف شوهر خود را گوش نمیکرد. بله و اما المعلقه برجلیها. اما اون خانومی که دست و پایش را با هم بسته بودن فانها كانت تخرج من بیتها بغیر اذن زوجها. اون خانومی که دست و پایش را بسته بودن بله این بود، دست و پایش را بسته بودن و قد سلط علیها الحیات والعقارب. و خداوند متعال بر او گژدم ها و مارها را مسلط کرده بود. دست و پایش را بسته بودن، گژدم و مار با اون چسبیده بود. اون خانمی بود
که از خانه خارج میشد بدون اجازه شوهر. و اما التي كانت تأكل لحم جسدها فإنها كانت تزين بدنها للناس. اما اون خانومی که بله اینجوری بود و رأیت خانمی را دیدم که گوشت بدنش را خودش میخورد و آتش جهنم از پایین او را فرا گرفته بود. او خانمی بود که بدن خود را برای چیا؟ برای مردمان نامحرم زینت میداد. لباس اینجوری باشد، زیارات اینجوری بپوشم، بیرون برم که مردان نامحرم کفشای اینجوری باشه، پاچای اینجوری باشه، لباسینم اینجوری باشه، مردان نامحرم مرا ببینن. و اما التي بله و اما التي شدت يداها الى رجليها وصلت عليه الحيات و اما التي كانت تاكل لحم جسدها فانها كانت تزين بدنها للناس. اون خانومی که بله خدمت شما عرض کنم که گوشت بدن خود را میخورد، اون کسی بود که بدن خود را برای مردان نامحرم زینت میداد. و اما اون خانومی که امارها و اقارب بر او، گشتمها بر او مسلط شده بود، او کی بود؟ او کسی بود که فإنها كانت قذرة الوضوء قذرة الثياب. او کسی بود و كانت لا تغتسل من الجنابة والحيض. او کسی بود که در وضوء بسیار وضوعش کثیف بود، لباسش همیشه کثیف بود، بله از غسل جنابت نمی کرد و غسل حیض نمی کرد، ولا تتنظف و خودش را پاک نمی کرد و كانت تستهین بالصلاة و نماز را سبک می شمرد. بله جناب شده، حیض شده، غسل نمی کنه، لباسش نجس شده، با لباس نجس میخواد نماز بخونه. بله اون خانومی بود که وضعش اینجوری بود. و اما العمیاء الصماء الخرصاء، اما اون خانومی که کور بود و کر بود و لال بود، بله فإنها كانت تلد من الزنا فيعلقه في عنق زوجها. این بود دوستان عزیز. خانومی را دیدم که کر بود، کور بود، در یک تابوتی از آتش جهنم بود که بله دماغ مغز سر او از سوراخ‌های بینیش بیرون می آمد. اون خانم چه کسی بود؟ اون خانم فرمود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اون زنی بود که علیاذ بالله کار بد، فعل بد انجام میداد و حامله میشد و اولاد خود را به شوهر خود نسبت میداد. شوهرش خبر نداره که این کار بد میکنه. شوهرش فکر میکنه این اولاد مال خودشه، این اولاد مال کسی دیگری. این زن روش سیاه کرده، کار بد نموده. متوجه شدید؟ کار بد انجام میداد، اولاد را به شوهر خود نسبت میداد. و اما التي تقرض لحمها بالمقاريض فانها تعرض نفسها على الرجال. اون خانومی که بدن او را با قیچی های آتشین قیچی میکردن، اون خانومی بود که بدن خود را در اختیار مردهای نامحرم قرار میداد. و اما التي كانت تحرق وجهها و بدنها و هي تأكل امعاها، اما اون خانومی که چهرهش را آتش گرفته بود و بدنش را آتش گرفته بود و او امعای خود را و شکمش را و روده اش را میخورد، فإنها كانت قواده. او خانومی بود که بله زنان و مردان را برای فعل حرام به هم دیگر معرفی میکرد. و اما التي كانت رأسها رأس خنزير و بدنها بدن الحمار فإنها كانت نمامة كذابة. این را خوب گوش بکنید، این خیلی شدیده، خیلی شدیده، خیلی شدیده. اون خانمی که در جهنم دیدم که سرش سر خنزیر بود و بدنش بدن الاغ بود. او خانم نمامه کذابه. نمامه خبرچی، خبر این آقا را به اون آقا، خبر این خانواده به اون خانواده، خبر این خانم به اون خانم را میرسانه. خبرچی و کذابه و زیاد دروغ هم بگوید. و اما التي كانت على صورة الكلب والنار تدخل في دبرها وتخرج من فيها فإنها كانت قينة نواحة حاسدة. و اون خانمی را دیدم که در صورت سگ هست، در صورت سگ هست و آتش جهنم از ما تحتش داخل می شود و از دهنش خارج می شود. اون خانمی بود که او آوازخوان بود، هنرمنده. در این عصر بهش میگن چیه؟ هنرمند، آوازخوان هست، هنرمنده، هنرپیشه هست، هنرپیشه سینما، هنرپیشه تئاتر، هنرپیشه بله آوازخوان. علیاذ بالله، نستجیر بالله. چقدر اینا کثیفه. هنرپیشه، آوازخوان، بله
بعد حسادت هم داره و بله در جاهای مختلف میرن برای غزل خواندن دعوتش میکنه. ثم قال علیه السلام ویل لامرأة اغضبت زوجها، وای بر آن خانومی که شوهر خود را از خود ناراحت کند. و طوبی لامرأة رضی عنها زوجها، بله و خوش به حال اون خانومی که بله خدمت شما عرض کنم که شوهرش از او راضی باشد و شوهر خود را راضی.